درود، وقتتون بخیر. امروز جمعه 23 آذر ماه 13 دسامبر در خدمتتون هستم. بدون وقفه سر بزنیم به طلا و فارکس. یکم امروز دیر شد تحلیل گرفتنم، چون کریپتو موضوعاتی بود که نیازمند این بود که ویدیو یکم طولانی تر باشه. ما ترازنامه فدرال رزرو داریم که این باعث میشه ترازنامه فدرال رزرو به سیاست پولی آمریکا ربط داره، تغییرات ذخایر بانک مرکزی اشاره داره. اگه گزارش رشد ذخایر رو نشون بده، نشان دهنده اینه که سیاست انبساطیه که میتونه دلار رو ضعیف کنه و در غیر این صورت دلار رو تقویت میکنه. جی دی پی بریتانیا رو داریم، گزارش ماهیانه تولید ناخالص داخلی جی دی پی بریتانیا با پیش بینی 0.1% برای ماه اکتبر ارائه شده که اگر عدد واقعی کمتر از پیش بینی باشه، فشار نزول ما میتونیم روی پوند ببینیم. تاثیرات غیر مستقیم اون ممکنه باعث افزایش ارزش دلار یا باعث این بشه که طلا تضعیف بشه. تراز تجاری آمریکا رو داریم. اگه تراز تجاری بهتر از پیش بینی باشه، کاهش کسری ما میتونیم ببینیم که به نفع دلار. در این صورت در صورت بدتر بودن دلار ممکنه تضعیف شه و طلا تقویت بشه. و آمار دکل‌های نفتی آمریکا رو داریم که افزایش تعداد دکل‌های فعال میتونه باعث کاهش قیمت نفت منجر بشه و تقویت دلار ما ببینیم. تاثیر کلی که میتونیم داشته باشیم اینجوریه که دلار آمریکا گزارش‌ها مثبت تقریبا واسش از اقتصاد آمریکا، مثل ترازنامه فدرال رزرو، تراز تجاری باعث تقویت دلار میشه. اگه تراز تجاری یا دیگر داده ها منفی باشن، دلار ممکنه تحت فشار نزول قرار بگیره. طلا هم که رابطه معکوس بین دلار رو داره، همیشه تقویت دلار معمولا باعث کاهش قیمت طلا میشه و تضعیف اونم باعث افزایش قیمت طلا میشه. پس کلیاتش اینه که بخوایم در نظر بگیریم اگه عدد واقعی جی دی پی بریتانیا یا تراز تجاری آلمان بهتر از پیش بینی باشه، این هم به تقویت دلار کمک میکنه. و داده های مربوط به دکل‌های نفتی که اگه افزایش پیدا کنن میتونه دلار رو تقویت کنه و کاهش قیمت طلا را بهبود بده یا بیشتر کنه که طلا بیشتر بریزه. به نظر میرسه که اگه داده های آمریکا مثبت باشه، دلار تقویت باشه تو کوتاه مدت و طلا تحت فشار قرار بگیره، و اگه داده های بریتانیا و اروپا ناامید کننده تر باشه، تاثیر مثبت روی دلار میذاره و ما باید منتظر بمونیم تا داده های واقعی رو ببینیم. که الان جی دی پی مال پوند داریم میبینیم که 0.1 بوده، 0.1 و اکچوالش هم 0.1 و بیشتر شده. اینجا هم ببخشید کمتر شده، اینجا هم کمتر شده، اینجا هم کمتر شده، یعنی اکچوال همشون کمتر شده. که ما اگه دوباره یه سر بزنیم به جی دی پی که گفته بود اگه کمتر باشه فشار نزول میذاره، که فشار نزول هم داره میبینیم، دلار تقویت میشه و طلا میریزه. پس ما سریع یه سر بزنیم به چارت طلا، همینجوری ظاهری میبینیم که طلا داره میریزه چون اخبارش اومده. پس من برم چارت هفتگی دقت داشته باشیم. به چارت هفتگی بالاخره داره اصلاح زمانیه رو واسه ما شکل میده. ما اینجا انتظار اصلاح زمانیه داشتیم که خطوط بهش برسن، همین اتفاق هم داره میفته. کندل دارن نزدیک به اب میشن، این گپی که اینجا افتاده رو بالاخره دارن واسه ما پر میکنن. ADX آروم آروم داره حجمش کمتر میشه. فعلا خطوط 6093 فاصله دارن، پس هنوز باید صبر کنیم. ممکنه یه اصلاحات کوچکتری داشته باشه، حالا چه قیمتی چه زمانی باید منتظر مون، ولی بالاخره داره درست میشه. ابر یکم کلفته، چینش گارد خطوط سعودی، فاصله بین خطوط اوکی، کندلا وارد گپ تنکانسن و کیجنسن شدن و یه فاصله هم بین 63 و 93 و کندلا افتاده که اینا باید لحاظ کرد. بریم روزانه رو بخوایم یه دقتی بهش داشته باشیم. کندلا بعد از ورود به اپ همچنان داخل اپ موندن. من باورم نمیشه اینقدر طولانی مدت. معمولا دوست دارن سریع بیان بیرون، یعنی اینجا رو ببینن دوستان سریع بیان بیرون، ولی همچنان با داخل اپ موندن. نوسان به شدت زیاده، هنوز شکل ظاهری درستی نداره. چینش گارد خطوط 6093 سعودیه، پس دید کلی ما هم فعلا سعودیه. نزول کوتاه مدت داریم، ابر 0 درجه است و یه قرمز، یه گپی بین 60 93 افتاده. کراس تنکانسن و کیجنسن سعودیه. من هیکنشم دقت کنم ببینن کندلا جون دارن، نه کندلا جون روند نزولی یا ندارن. روند سعودی خب بیشتر بوده، ولی چون توی اپ بوده نوسان داشتن. ADX کوچولو داره حجم خوره، البته حجمش هم برابره. یک روزه خیلی دیتا آنچنانی بهم نمیداد. بریم 4 ساعته رو بخوام یه دقتی بکنم، اینه که کندلا دارن به سمت پایین حرکت میکنن. زیرشون بسیار بیس مهمی وجود داره، بیس مختلفی این زیر هست. حجمشون تقریبا خوبه، داره بیشتر میشه. کندلا که اومدن شکستن، هنوز کراسی ما توسط تنکانسن و کیجنسن ندیدیم، پس باید بیان یک کراسی حداقل انجام بدن اگه بخوان نزولیشن. و همینطور هم 60 93 مثلا اب باید بیاد تا اینجاها، تا این حد فاصل بیاد دیگه یک کراسی انجام بده، یه سویچی انجام بشه توی اپ. خطوط هم بیان دیگه نزدیکای اینجاها یه سویچی انجام بدن 60 93 و اینجا هم که سری بیاد یه تغییر شکلی یا اینجوری مثلا واسه ما شکل بده که ما بتونیم دیدن نزولی بگیریم. یکم فشار زیاده، به نظر من تاثیر اخبار بوده، نمیشه در نظر گرفت که ما میتونیم نزولیشیم. یکم فشار
اخبار بوده. فعلا دیدمون چون اینجوری دارم چارت میبینم دید نزولیه، مگر اینکه خلاف ثابت شه. خلافش هم چجوری ثابت میشه؟ اومدن خوردن به اینجاها و ریجکت شدن رو به بالا حرکت کردن، این یه جور خلافشه. تحلیل زمانی بخوام واسهتون بگم، اینجا مثلا ما 9 تا کندل بریم جلو، تحلیل زمانی اینجا میشه 9 تا کندل تقریبا واسه ما. من اینو بذارم اینجا و دوباره یه 17 تا هم بکشیم، یه 17 تا هم اینجا. فعلا این دوتا رو داشته باشید تا بعدا اینم از تحلیل زمانی که میتونه نوساناتی داشته باشه، مثلا بخوره اینجاها رو به بالا بره، اینجا رو به پایین بیاد، دیگه بالاخره سناریویی که ممکنه اتفاق بیفته. فعلا دید کلی فعلا سودی هست، ولی ضعف طلا رو ما میتونیم ببینیم، پس دید کلیمون رو میتونه نزولی تر کنه. با این حال که من توی تحلیل کریپتویی هم گفتم اخبار به شدت زیاده، اخبار سیاسی، اقتصادی، فارکسی به شدت زیاده، اینا با هم همپوشانی میکنن، ثانیه به ثانیه اخبار مختلف میاد. بعد دقت داشت که ممکنه تاثیرات اینا بپره و کوتاه مدت‌تر باشه، یا اون تاثیراتی که قبلا داشتن و دیگه الان نداشته باشن. اینا باید دقت داشته باشیم بهش که پوزیشنی رو باز نکنیم که توی ضرر بریم. توی 2 ساعت تقریبا همون 4 ساعته رو ما میتونیم ببینیم که داره واسه ما شکل میده. کراس انجام شده، به اینجا گیر کردم واسه نزول، بعد از اینجا با اقدام به پوزیشن شورت کرد، یا اینجاها همینجوری که خودت واسهتون کشیدم، بعد از اینجا میشه واسه نزول اقدام به پوزیشن شورت کرد. ابر کوچیک شده، دهانشو بسته تر کرده، میتونه راحت تر سویچ کنه. کندلا میتونن با شکست اینجا یه نوسانی انجام بدن، به ابر پول بک تور بزنن و رو به پایین حرکت بکنن. فعلا دید کلیمون میتونه اینجوری باشه که اگر ابر رو رد کنه و به پایین بشکنه، ما دید نزولی رو نسبت بهش بگیریم. در غیر این صورت دید رنج باشه، مثلا اینجا نوسان کنه تا بعد دوباره مثلا رو به بالا حرکت کنه، یا نه اصلا از همینجا پاشه تو ابر نوسان کنه مثل یک روزه و رو به بالا مثلا حرکت کنه. یا همچین دیدی ما میتونیم نسبت بهش داشته باشیم. بریم خطوط پیوت پوینت رو آپدیت کنیم واسهتون. برای خطوط پیوت پوینت آپدیت خطوط پیوت پوینت هم به همین صورته که اینا رو واسهتون آپدیت بکنم. همپوشانی ناحیه ها رو ما کاملا میتونیم ببینیم دیگه. انقدر این زیر بیس تشکیل دادن که شکستش واقعا سخته، مثلا نمیشه گفت کدومش اعتبار خاص خودش هم میتونه داشته باشه. خب هر کدوم واسه زمانی مهم بودن، الان هم همپوشانی شدن، پس شکستش باید پرقدرت باشه. 100% پولبک رو میزنه، شادو میزنه قاعدتا، پس نوسان باید زیاد باشه. توی 1 ساعت ما داریم میبینیم که کندلا اومدن ابر شکستن، خطوط شکستن، خیلی هم پرقدرت بودن، ولی خب موقعیتی حداقل توی 1 ساعته نمیدادن، مگر موقعیتی که میشده اینجا گرفت. حداقل تو قالب استراتژی من موقعیتی نمیدادن. فعلا دیدی که من میتونم نسبت بهش داشته باشم اینه که تا اینجا رو نشکسته باشه من نمیتونم نزولی بشم، دید نزولی ها نمیتونم بگیرم. اینجا سقف و کف هفتگی بوده که ما بالاش میتونیم مثلا اینو در نظر بگیریم که اگه اینو پول بک در نظر نگیریم، اومده یه پول بکی رو بزنه و بعداً به بالا بره. یعنی اگه اینو ما پول بک در نظر نگیریم، بیاد مثلا یه همچین چیزی واسه ما رخ بده و رو به بالا مثلا یه حرکتی رو داشته باشیم. من 52 تا بکشم ببینم 52 تا کجا میشه. خب نه گذشته و دیگه فایده نداره. پس فعلا دیدی که میتونیم بگیریم اینه که اگر یه رو به بالایی بزنه میتونیم شورتش رو دوباره اقدام کنیم توی 5 دقیقه یا کوتاه مدت، چون من خودم پوزیشنم بلند مدت تره، پس سیگنال اینم نمیدم بهتون که شما هم ضرر نکنید. نتیجه میگیرم که چیزی به شما میگم که خودم هم میگیرمش. فعلا واسه 1 ساعته دید کلی نزولیه، ابر نزولیه، چینش و گارد خطوط نزولی هستن. هنوز 690 نزولی نشدن ولی دارن کلاسشون رو انجام میدن، هنوز فرصتش دارن، مهلتش هست. تا اینجاها میتونن دیگه، تا اینجاها دیگه بیان یه کلاس نزولی انجام بدن، یه بیسی واسه ما شکل بدن، فلت شن، کلاسشون صورت بگیره، رو به پایین حرکت کنن، کندلا یکم رو بالا برن، ما میتونیم واسه شورتش اقدام کنیم. ایدیکس هم که خدا رو شکر از داره میخوره، پس مثبت میتونه باشه. گفتم اینجا میشد یه بیسی شکل داد که توی 5 دقیقه مثلا اقدام به باز کردن پوزیشن کرد. فعلا هیچی. اینجا یه گپیه، من اینجا گپ که نه یه فلتی صورت گرفته، اینجا مهم میشه واسه ما، یه مهمی هست، اینم خیلی بزرگه ولی خب نمیشه کاریش هم کرد چون ناحیه مهمیه، نمیشه دست زد که بشه کاری که من فقط اینو پاک کنم که خالی تر بشه. حتی میبینیم پیوت پوینت هامون هم تا اینجا هستن. فعلا نزولش رفته دیگه، از دستمون رفته به خاطر اخبار، واسه همین نمیشه دیدن نزول دیگه واسه پوزیشن شورت گرفت، مگر اینکه شکلشو درست‌تر کنه. چینش و گارد خطوط سودی پرقدرت هم هستن، میتونه ادامه دارتر باشه. فعلا واسه لانگ بخوام بعد از اینجاها مثلا پوزیشن لانگ بدم، و واسه شورت هم که دیگه گذشته. دامیننس
DXY ایندکس دلار هم بخوایم نگاهی داشته باشیم. ایندکس دلار سعودی ما داریم می‌بینیم اخبار اونجوری که پیش بینی می‌شده داره اتفاق میفته. 60 93 رو به هم افتادن، 93 روی 63. این یه فشار نزول داره کوچیکه، خیلی کوچیکه ولی داره. اسپن بی رو به بالا، اسپن آ رو به بالا، 60 که فلت گفتم، تنکانسن که جنسن رو به بالا، کندل روزانه که 13 ساعت دیگه بسته میشه، کندلیه که یه شده رو به بالا داره، بادی به شدت کوچیکه ولی رو به پایین هنوز نرفته. خب این یه خبر مثبتی میتونه واسه ما باشه. بریم 4 ساعته. 4 ساعتی که راست نزولی که انجام داده بودن، روند سعودی شکل گرفته، پرقدرت هم بوده، ابر شکسته، سقف هفتگی هم شکسته. پول بک به اینجا میتونه ما رو به بالا حرکت بده یا حالا پایینترش میتونه ما رو به بالا حرکت بده. همون سناریویی که هست اینجا بیان یک کراسی انجام بدن، رو به بالا حرکت کنن. توی روند سعودی نسبت کندل‌های سبز بیشتره، فاصله اوکیه، این گپی داره پر میشه، همراهی دارن میکنن. یه کوچولو این حمله کردن اینجا استاپ شده، وایستاده، کندلا هم دارن رو پایین حرکت میکنن. اینجاها یه رنج بزنن تا اسپن بی یا اسپن آ هم بهشون برسن. توی 4 ساعته، توی یه ساعته این همراهی خیلی خوب بوده. کندلا خوردن به نوک تنکانسن. این میتونه یه دیدی بهمون بده که از همینجا برگردن رو به بالا برن یا بشکنن تا اینجاها بیان یه پولبک بزنن. دهان ابر یکم بزرگ شده ولی ثبات روند رو داریم میبینیم به خاطر کلفتی ابر و فاصله هم بینشون نیست، تعادل همچنان برقراره. یه پایین زدنه مثلا تا اینجا اگر هم اتفاق بیفته ما میتونیم پوزیشنمون رو باز بکنیم و چیز مثبتیه، چیز بدی نیست. خودت پیوت پوینت هم من اینجا واسه آپدیت بکنم که داشته باشین. الان فعلا دلار هم داره میریزه، طلا ممکنه یکم سعودی تر باشه. اگه دلار بریزه نسبتا باید چکشون کرد که چه واکنشی نسبت به هم میتونن انجام بدن. فعلا این خطوط پیوت پوینتی که میشه در نظر گرفت. و اینا رو هم آپدیت بکنم که امیدوارم طلا استفاده کرده باشین. من اینا رو نقاطی که بهتون گفتم، لانگش و شورتش رو بهتون میدم. معمولا جاهایی هست که واقعا میشه توی قالب هر استراتژی گرفت. مثلا بعد از همینجا، بعد از شکست همینجا، اگه دقت کنید من دیگه اینا رو بهتون نشون نمیدم و نمیخوام مثلا بگم که آره من اینجا رو دادم. مثلا همینجاها میشده توی 5 دقیقه با این کندل پرقدرت، حالا میگم توی 5 دقیقه پوزیشن رو باز کرد و یه روندی رو تا اینجاها گرفت. بالاخره خب یه همچین چیزی بوده. البته میگم تو 5 دقیقه الان 15 دقیقه خیلی درست حسابی نیست. اینم من ببرم بالاتر بذارم سر جاش و خطوط رو پاک کنم که چارت خلوت تر بشه واسم. فعلا دیدی که بخوایم بگیریم واسه لانگ که اگه اخبار مثبت باشه همچنان ساعت 5 ساعت 9 اخبار همچنان مثبت باشه اینجا دید نزولی سعودی داشته باشیم و اینجا هم واسه دید نزولی بخوایم اقدام بکنیم بعد از شکست اینجا میتونه خوب باشه. در غیر این صورت اینا همش پول بک در نظر گرفته میشه. ما بخوایم رو بالا حرکت بکنیم اینجا پول بک باشه بخوایم رو بالا حرکت کنیم. این از DXY. اینم از طلا که بهتون گفتم میشه نسبت بهش اقدام کرد. اگه موقعیت طلا رو از دست دادین روی دلار تمرکز داشته باشین میتونید موقعیت طلاتون هم برگردونید. امیدوارم تحلیل واسه مفید بوده باشه. اگه نظری انتقادی دارین میتونید تو کامنت بنویسید. اگه تحلیل خوشتون اومد میتونید لایک کنید. اگر هم از تحلیل خوشتون نیومده میتونید دیسلایک کنید. اگه کوین کریپتویی چیزی میخوایم واسهتون تحلیل کنم توی کامنت حتما واسه من بنویسید. فرصت سرمایه‌گذاری هست پس فراموش نکنید که اینا از دست ندید. امیدوارم تحلیل واسهتون مفید بوده باشه. موفق و پیروز باشید.